چطورین؟ امیدوارم که خیلی حالتون خوب باشه. امروز میخوام تکنیک مارکر و مداد رنگی رو بهتون آموزش بدم که تکنیک مورد علاقه منه. بچه‌ها من کار با مارکر خیلی دوست دارم و البته بگم که با این تکنیک من چندین سبک متفاوت میتونم رنگ‌آمیزی کنم، یعنی چندین مدل رو بلدم. سعی کردم که یکیشو بهتون آموزش بدم و تا جایی که تونستم سعی کردم تمام نکات رو بهتون بگم. پس با من همراه باشین. خب بچه‌ها، سایز کاغذم بزرگه. سعی می‌کنم توی کادر مشخصی طرحمو بکشم. می‌خوام یه آفتابگردون بکشم که انسان نما شده. یعنی چی؟ یعنی ویژگی‌های یه انسان رو مثل همون دست و پا و اجزای صورت رو داره. همیشه از اشکال ساده هندسی استفاده می‌کنم. فرم کلی رو اول می‌کشم، بعد وارد جزئیاتش میشم. خیلی دقیق کار نمی‌کنم چون من عادت دارم بیشتر دیتیل‌ها رو موقع رنگ‌آمیزی اجرا کنم. خطوط راهنما توی این مرحله خیلی بهم کمک می‌کنه که گلبرگا رو توی جهت درستی داشته باشم. در آخر خطوط اصلی رو کمی پررنگ‌تر می‌کنم که موقع رنگ‌آمیزی خیلی گیج نشم. بچه‌ها این طرحو من ذهنی کشیدم. شما هر چیزی که دوست دارید میتونید بکشید. بیشتر قصدم رنگ‌آمیزیه و قراره که با ماژیک این کار رو انجام بدیم. البته ماژیک و مداد رنگی دو یار جدا نشدنی. پای کاراکترمو اگه دقت کنید میخوام یه حالت شاخه داشته باشه. با جزئیات سعی میکنم این حس رو بهش منتقل کنم. زیاد کشش نمیدم بچه‌ها. بریم سراغ رنگ‌آمیزی. اما قبلش طرحمو یه کوچولو کم رنگ میکنم با پاک‌کن خمیری. از اونجایی هم که به کاغذم خیلی اطمینان ندارم زیرش یه کاغذ دیگه میذارم که رنگ ماژیک به کاغذ زیری پس نده. البته بگم که کاغذم جنسش خوبه، هیچ آسیبی بهش نمیرسه، اما یه کوچولو پس میده، پس نگران کاغذ زیری هم بیشتر. خب از برند اوهو استفاده میکنم که یه برند فوق العاده است بچه‌ها. اما شما از هر برندی که دوست داشتید میتونید استفاده کنید. برای خود گل از خانواده زرد و نارنجی استفاده میکنم که شماره‌اشون رو براتون میذارم. گفتم که شما با هر برندی میتونید این کار رو انجام بدید. مهم اینه که رنگ‌ها رو بشناسید. برای هر قسمت گلبرگ اول رنگ کم رنگمو میذارم، یعنی از کم رنگ ترین رنگم استفاده میکنم. بعد مرحله به مرحله با یه درجه پررنگ تر سایه میزنم و خطوط عمیق رو ایجاد میکنم. یعنی هر چقدر تیره تر میشه یعنی اون قسمت داره عمیق تر میشه و عمق بیشتری پیدا میکنه. همون اول سراغ رنگ تیره نمیرم چون ممکنه کارم خراب شه و راه برگشتی نباشه. یه جاهایی هم نیازه که دستم حالت پرتابی پرت کنم، پس این کار رو با دقت انجام میدم. خیلی به نوک گلبرگام نزدیک نمیشم. تمام گلبرگ رو با همین روش رنگ‌آمیزی میکنم. نوبتی هم باشه نوبت پوست صورتشه که از برند بیسیک استفاده میکنم. بچه‌ها این برند بیسیک کلا تمامش رنگ پوسته که من دارم و خیلی ازش راضیم و خیلی کاربردی رنگاش. از روشن‌ترین رنگم برای پوست صورتش استفاده میکنم و کل صورتش رو رنگ میزنم جز سفیدی چشمش. یه رنگ قهوه‌ای برمیدارم، حالت موهاشو با تاچای خیلی کوچولو کوچولو ایجاد میکنم. یه جورایی که هم شکل مو بشه، هم شکل تخمه‌های گل آفتابگردون بشه. اینجوری حس خیلی قشنگتری میده و بیشتر به گل آفتابگردون نزدیک میشه. خیلی کوچولو کوچولو دستمو میذارم و برمیدارم تا فرم اون گل آفتابگردون رو بگیره. بعد میام با یه رنگ تیره تر از پوست صورتش روی لپ و روی بینی، روی لب و پشت پلکش رو یه کوچولو تیره تر میکنم. بعدم با 2 تا رنگ سبز میام بدنش رو رنگ آمیزی کنم. یه رنگ روشن میخوام و یه رنگ تیره که از همون برند اوهو استفاده میکنم. از سر پهنش استفاده میکنم بچه‌ها، ولی دقت کنید جاهایی که خیلی ظریف‌تره با همون نوک تیز سر پهن دارم کار میکنم که
اون کثیف کاری‌ها دیگه انجام نشه، یعنی کارم با ظرافت بیشتری باشه و کل کارمو با یه رنگ روشن رنگ‌آمیزی کنم. قسمتایی که نیازه که حالا مثلا خیلی دورگیری بشه و تمیزکاری انجام بشه با نوک باریک براشم انجام میدم. با یه رنگ تیره تر که شماره‌اشو براتون میذارم میام اون سایه ها، اون دیتیل هایی که میخواستم ایجاد کنم و روی پاهاش، روی بدنش ایجاد میکنم. بچه‌ها من عاشق جزئیات گذاریم. اینم بگم که من این نقاشی رو کلا توی بی‌حوصلگیم کشیدم، خیلی براش زمان نذاشتم، برای شما میتونید خیلی با حوصله تر کار بکنید. خب دیتیل‌ها رو که گذاشتم قشنگ تموم که شد، با یه رنگ سبز متفاوت تر میام بک‌گراندم رو رنگ میکنم، یعنی اون فضایی که ایجاد کردم رو رنگ میکنم. چون چمنه دیگه، چمنم سبزی و رنگشو متفاوت ایجاد میکنم. برای آسمونم یه رنگ آبی استفاده میکنم و سعی میکنم که دوباره با تاچای کوچولو اونو توی رنگ سبز چمن فیدش کنم و کامل محوش کنم. یعنی اینطوری نباشه که یک مرزی ایجاد بشه بین رنگ آبی و رنگ سبز. سعی میکنم از هر دو طرف این کار رو انجام بدم که کاملا رنگ ها تو هم فید بشن و اینطوری کار من خیلی قشنگتر میشه. خب حالا وقت کار با مداد رنگیه. من چند تا رنگی که حس میکنم بهشون احتیاج دارم و از قبل نوکشون رو تیز میکنم و شروع میکنم به کار کردن. بچه‌ها ترکیب ماژیک و مداد رنگی ترکیب فوق‌العاده‌ایه، یعنی توی این مرحله که میرسیم احساس میکنیم کارمون خیلی خام و زشت شده، ولی باید بهتون بگم که صبور باشید. با مداد رنگی وقتی کار بکنید روی مارکر خیلی کارتون جذاب میشه. از صورت کاراکترم همیشه شروع میکنم، به خاطر اینکه وقتی اجزای صورتش رو میذارم یه خورده جون میگیره و من هم انرژی میگیرم که کارمو ادامه بدم و از این زشتی در میاد. از رنگ قهوه‌ای که مایل به قرمز استفاده میکنم توی گلبرگ‌هام که یه خورده بود بگیره، یعنی اون تیرگی هایی که دلم میخواست با ماژیک به دست بیارم و دست نیاوردم با مداد رنگی به دست میارم و تمام قسمت ها رو شیار میندازم. حتی یه جاهایی رو میتونم قرمز اضافه کنم که اون گرماشو بیشتر میکنه و خیلی حواستون باشه که زیاده روی نکنید که کارتون خراب نشه. اینکه توناژ رنگی گلبرگ‌ها به سمت قرمز، زرد یا قهوه‌ای بره کاملا به خودتون بستگی داره. سر انگشتاشم قرمز میکنم، بعد با یه رنگ پوست همون بدنش میام یه دور از روش رد میشم، خودش حالت سایه ایجاد میکنه، کارم قشنگتر میکنه. با رنگ سبز تیره تر از رنگ بیسم میام سایه ایجاد میکنم. برند فابر کاستل هستش بچه‌ها. در کنار هر تیرگی یک نوری هم وجود داره، پس سعی میکنم با رنگ زردم یه قسمتایی از پاهاشو بیام نور ایجاد کنم و اینطوری کار من بود میگیره و کارم جذابتر میشه. همیشه حواستون باشه در کنار هر تیرگی یک نور هم هستش، وجود داره. و بعد میام حتی روی فضا سازی هم یک سری دیتیل ها ایجاد میکنم، خط و خطوط ایجاد میکنم. ما بین رنگ آبی و سبزم هم رنگ کرمی میذارم که اون مرز سفیدی از بین بره و دوباره با رنگ جیگری، رنگ قرمز میام یک سری گل ایجاد میکنم توی بوته‌ها که کارم قشنگتر بشه، حتی کارم موضوع میگیره و یه دونه گلم روی دست کاراکترم میکشم. اینجا دیگه وارد جزئیات میشم، یه سری شاخه و برگ و این چیزا میذارم که کارم قشنگتر بشه و شلوغ‌تر دیده بشه. بعد با ماژیک اکریلیک میام یه سری جاها نورهای شارپ رو قرار میدم یا یه جزئیاتی که نمیتونستم بذارم و با همین میذارم و داخل چشم کاراکترم میتونم سفید بذارم و روی گلبرگ‌ها حتی میتونم نورهای شارپ رو بذارم که کارمو خیلی قشنگتر میکنه، انگار اون قسمت‌ها نور بیشتری بهش خورده. حتی در آخر میتونید با همون مارکر روی آسمون یک سری ابرهای توپلی بکشید که کارتون رو قشنگتر کنه و اون بک‌گراندتون رو از سادگی در بیاره. اینکه چقدر دیتیل بدید و جزئیات بدید به کارتون بچه‌ها کاملا به سلیقه خودتون بستگی داره. میتونید خیلی شلوغ کار کنید مثل من که عاشق کاری خیلی شلوغ و پر جزئیاتم، میتونید نه خیلی ساده باشه. گفتم که کاملا به سبک و سیاق خودتون بستگی داره. اینم از نتیجه کار. امیدوارم که خیلی خیلی دوستش داشته باشید. امروز من گیر اینا افتادم. بیا تینا، بیا پایین مامان، اینجا بشین. آفرین. خب بچه‌ها اینم از آموزش امروز. امیدوارم که براتون مفید بوده باشه و دوستش داشته باشید. هر سوالی داشتید، هر مشکلی برای هر تکنیکی داشتید میتونید توی کامنت ها بپرسید و اگر درخواستی دارید برای آموزش‌های دیگه مثل مداد رنگی، آب رنگی، هر چیزی میتونید بهم بگید بچه‌ها، تا جایی که بتونم بهتون کمک میکنم.
اونم که براتون مفید بوده باشه و مثل همیشه منتظر حمایت شما هستم. لایک، سابسکرایب، کامنت یادتون نره. دوستتون دارم. خداحافظ. بیا پایین تینا. ای بابا دوا